گفتار مرا بشنوید و شتاب مکنید تا آنچه حق شماست بر من از موعظه ادا کنم. اگر سخن مرا بپذیرید و قول مرا باور کنید نیکبخت باشید و برای شما راهی نماند به قتال من، و اگر نپذیرید آنگاه مرا مهلت ندهید. اسبها را به جولان درآمدیم پشت خیمه‌های حسین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ये करबला की मंजरकशी पेश की जा रही है यहाँ पर. ای بی اصل و نسب، تو به سوختن در آتش سزاوارتری. او باز هم خطبه خواند. وای بر شما را چه زیان که گوش فرا دهید و سخن مرا بشنوید. هر کس فرمان من برد بر راه صواب باشد و هر که نافرمانی کند هلاک شود. اما شما به گفتار من گوش نمی دهید، چون شکمهایتان از حرامم واشته شده. ما اجازه کردیم که جماعت صدای حسین را نشنوند. از کشته پشته ساختیم تا او خود به میدان آمد. زنانش صدا به شیون بلند کردند. چون روی برگرداندیم طفلی بر روی دستانش بود. اما او باز هم برای مردم سخن میگفت. به شوق هدایتشان، به امید آنکه نفری از ما را بازگرداند به سوی خود. اعتراف میکنم با هر بار سخن گفتنش دلهای پر از نفرتمان به سویش متمایل میشد. اما بعد صدای عبیدالله دستمان را بر قبضه شمشیر محکمتر میکرد. او گفته بود سخنم را نمیشنوید، چون دلهایتان لبریز از حرام است. میان من و شما این کتاب خدا و جدم محمد رسول. این مردم چرا خون مرا حلال می‌دارید؟ ساعتی گذشت و نبرد بالا گرفت. بر اسب خویش سوار شد و آهنگ قتال. هیچ جنگ نمایانی چه نباشد او فرزند قدارالعرب است. چون پدرش می‌جهید به سوی حمله می‌برد و چشم از سوی می‌بست. شاید در ناسی سویی که از آن چشم می‌بست. شاید می‌دید جنگید و جنگید تا بر زمین افتاد.
پسر. مادرتان در جای شما نشیند حسین را منتظر نگذارید. بر کشتن من مصمم شدید. به خدا قسم که خداوند خشم گیرد بر شما از کشتن، پیش از آن که از هر کشته شده دیگری خشم گیرد و از شما انتقام کشد از جایی که گمان نداشته باشید. آی تو برو و کار حسین را بساز و نامت را در تاریخ پسر رسول خدا، شاهد باش که بر سر کوی تو شهید شدم. تو نیز فردای قیامت مرا به سویت بخوان، در میان شهدای لشکرت جای دل قوی دار.